اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، موضوع درباره غفلت است. یک بسیار اهم موضوع، هم در مسائل فردی انسان تعلق داره، هم در مسائل اجتماعی و سیاسی و حتی در مسائل خانوادگی انسان ها مسئله غفلت مربوط است. وقتی کلمه غفلت را انسان میشنوه فوراً در ذهن انسان مایه که غفلت از یاد خدا، و واقعا هم همین است. چرا که اگر در زندگی انسان ها خدا نباشه دیگه مسائل و مشکلات در زندگی انسان مایه و امکان داره که غفلت دامنگیر تمامی از موشونه و سعادت دنیا و آخرت را مزدست بدی. عزیزان گرامی، معنای لغوی غفلت یعنی پوشیده و مخفی است. لذا زمانی که یکو مسئله به خاطر غفلت پوشیده بمونه و ذهن انسان بوره، انسان غافل گفته میشنه. در قرآن مجید بسیار آیات درباره غفلت خداوند متعال نهی کرده و منع کرده. و در سوره اعراف آیت نمبر 179 خداوند متعال فرموده که بسیاری از افراد را برای جهنم خلق کرده، چرا که چیم گوش قلب داره که دی قلب خو حقایق را دریافت نمونه. گوش داره لیکن نمیشنوه، چیم داره لیکن نمینگرنه. عزیزان محترم، یکی از نشانی های مهم غفلت لاپرواهی از عوامل غفلت مانند پند نگرفتن، نصیحت نگرفتن از حوادث روزگار است. مثلا از قبرستان عبور مونه لیکن پند و نصیحت نمیگیره. در نجر براغم ده که حضرت علی علیه السلام در تشییع جنازه مؤمن شرکت کرده بود. ناگهان یک صدای بلند خنده از کسی را میشنوه. امام ناراحت میشنوه. این گفتاری حکیمانه را به زبان مبارک و جاری مونه، گویا که مرگ و موت برای دیگه مقرر شده، یعنی موت صرف و صرف برای دیگه واجب است، نه برای ازمه. خیال مونیم که مرده را در قبر که اشتیم اموال شی نصیبی از مو مشنه و مو عیش و عشرت زندگی مونیم و دیگه موت در سوراخ شی نمایه و مو برای همیشه زنده مونی، در حالی که ایتر نیست. عزیزان محترم، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نیز فرمودند که اغفل الناس من لم یتعظ بالتغییر دنیا من حال الی حال. غافل ترین مردم کسی است که از حوادث و تغییرات دنیا پند و نصیحت نگره. عزیزان محترم، یکی دیگه از عوامل غفلت صرف کردن عمر خود در کارهای بیهوده و فضول. انسان عمر خود در چیزهای صرف کنه که برای آخرت و کمال انسان هیچ فایده نداره، بالخصوص که اگر خدا نخواسته عمر انسان در گناهات تیر شونه که واویلا هسته. مثلا در همزی چند روزها پیش که یک دانس پروگرام در نام ثقافت گرفته شد، عمر انسان را مردمایی که شرکت کردن در دانس پروگرام یعنی عمر خود بیهوده صرف کردن و آخرت خود دست دادن، اقدارهای خود دست دادن، کمال خود از دست خود دادن. یا ای که گنته ها در فضول بندار لبی نالی ششته شو گشتی، بس روز تا چند بجه روز خواو کدو، اینا تمام وقت خود ضایع کدو است و انسان غافل گفته میشه. توخ کدوی فیلم هایی که هیچ فایده نداره، اینا تمام شی نشانی هایی برای یک انسان غافل است. یعنی محترم، امام علی علیه السلام میفرماید که کفا بالرجل غفلتا ان یضیع عمره فی ما لا ینجیه. در جای دیگر که است میفرماید کفا بالمرء غفلتا ان یسرف همته فی ما لا یغنیه. در کارهایی که اصلا بیزو مربوط نیست عمر خود اونجی ضایع کنه. اینها زندگیشی تباه و برباد هست، هم از لحاظ دنیوی و هم از لحاظ اخروی. یعنی محترم، وقتی که مردم یک معاشره در غفلت مبتلا شد و عمر خود در فضول مسائل صرف کرد و تیر کرد، بس اونجا اگر اقدارها پامال شونه هم دغمش نموشنه و هم برایش یو طرف افراد مایا حکومت مونه که حتی اهمترین ضروریات زندگیش را هم دغمشی نموشنه. لیکن میگن که این انسان های غافل بازم امونهای را اور میده، چرا؟ چون که در غفلت مبتلاه. هر معاشره‌ای که از خدا کٹ شد بس اونجی مشکلات زیاد مشنه، چون که خدا نبود مفاد پرست ها در میدان مایه و مفاد پرست ها و معلومه که نه در غم آخرت انسان ها هسته، نه در غم قبر و قیامت انسان ها هسته، نه در غم اقدارها هسته، نه در غم از اینکه ضروریات اولیه از او افرادها را مهیا و فراهم کنه. بعض اوقات مفاد پرست ها در مختلف اندازه هم در لباس دین هسته و هم در لباس قوم هسته و هم در لباس شورای عدالت و خلاف نظام سرمایه‌داری، یعنی در نام لینین و مارکس پس مردم را بازی میده اور مردم در خاکچل بازی خورده موره.
عزیزان محترم در خدمت شما عرض کردم که اگر خدا در من معاشره نبود، خدا اگر در من زندگی های فردی و اجتماعی از مون نبود، دیگه از او بعد مومین گرنی که مسائل و مشکلات پیدا میشه. از تینکر مافیا گرفته پراپرتی مافیا، دانس و ناچکرا و کدوی ناموس قوم را پیش نامحرم و غیر نامحرم مسائل ها و مشکلات یک قوم به حساب مایه. و از دیگه لب اگر توخ کنی عروسی های ازمو، فضول خرچی های ازمو انسان ها را و مور خصوصا حیران ممنه. حتی افرادهای مذهبی در این سلسله در غفلت مبتلا هستند و در عرصی ها بسیار زیاد فضول خرچی مونه. این غفلت کی قص خطرناک است که منی امزی معاشره و افرادهای غریب و نادار حتی بعضی اوقات نان شو خوردوی خورا ندره. این انسان غافل و یک قوم غافل. نماینده شما مایا منی سمبلی توهین قومی خمونه و هنشن گبا میزنه بجای مردم بالچنه و اعتراض کنن، اونجا امی غافل مردم دفاع کدور شروع مونه. اینها تمام نشانی های یک قوم غافل هسته که از حوادث زمان و حالات پند و نصیحت نمیکرد. جای که غفلت امات اونجا قوم و ملت تباه مشنه. خدا مورا بیدار کنه. لیکن صرف دعا هم ناکافی است، بلکه باید برای بیداری خو عملی پروگرامز هم شروع کنی که خبر دارم مو نمونی. چرا نمونی؟ از خاطری که در غفلت و هوای نفس خو مبتلا هستی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.